در شهر خوجند مسابقه ولایتی اوید با فوتبال بین دسته‌های دهه و محله‌های اهالی‌نشین جماعت‌های شهرک و دهاتی شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت به انجام رسید. مورد به ذکر است که مسابقه مذکور طبق نقشه چهاربینی‌های کمیته کار با جوانان و ورزش ولایت سوخت در یکجایی با فدراسیون فوتبال ولایت در شهر و ناحیه‌ها از ماه ایون آغاز گردیده در مجموع در دایره این مسابقه نزدیک 1000 مسابقه در محله‌ها برگزار گشت. در نتیجه از همه منطقه‌های ولایت 15 دسته به دور ولایتی رخ گرفتند. دور نهایی این چهاربینی ورزشی در ورزشگاه اسپارتاک شهر خوجند برگزار شد. 4 دسته بهترین استرافشان، اشت، باباجان غفورов و بوستون به دورهای نیم نهایی و نهایی برآمدند. برای دریافت جای سوم دسته‌های بوستون و باباجان غفورov بین هم وخوری دایر نمودند و فوتبالبازان دسته باباجان غفورov پیروز گشته زینه سوم را اشغال کردند. دسته‌های جوانان شهیدان ناحیه اش و تیم دهه یکباغ جماعت دهاتی پشکنت شهر استرافشان برای دریافت جام مسابقه در دور نهایی روی میدان سبقت آمدند. این واخوری جالب و تیزتون جریان گرفته شاگردان ظفر کمالوف و اکرام شریفوف فوتبالبازان دسته دهه یکباغ شهر استرافشان حریفان خود دسته جوانان شهیدان را با حساب 4-0 شکست داده به گرفتن مقام اول و جام مسابقه شرف یاب شدند. رهبریت ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت سوخت و نمایندگان فدراسیون فوتبال ولایت در مراسم پوشیده شوی این چهاربینی ورزشی غالبان و جایزه‌داران مسابقه را تبریک و مبارکباد نموده به آنها جام و مدال و افتخارنامه‌ها را در فضای تنتنوی تقدیم نمودند. دسته دهه یکباغ شهر استرافشان در مرحله جمهوریوی این مسابقه ولایت سوخت را معرفی می‌نماید. در اینجا دسته استرافشان بین دسته‌های 8 بازی کرده غالبیت رو به دست آوردیم. در دور جمهوریوی راحت گرفتیم. کوشش میکنیم که در سطح جمهوریوی چمپیون شده نام ولایت سوخت رو بالا برداریم.